قطع باشه، اگر جز تعریف باشه قطعاً به هم میریزه و همه چی خراب میشه. دانش آموز داره کار خودش انجام میده، درسشو میخونه توی اتاق، بارها اینو واسه من تعریف کردن، دو دقیقه میاد بره یه لیوان بخوره بیاد، پدر مادر اولین حرفی که میزنن پس کی درس میخونی؟ تو که همش داری میری و میای. یک روز کامل درس خونده، زمانو من واسهش طوری تنظیم کردم که فلان سریالو میخواد ببینه، پا بشینه پای اون در واقع شامشو بخوره و سریالو ببینه. پدر مادر میگن تو که همش پای تلویزیونی پس کی داری درس میخونی؟ یه چیزیو یادمون نره، ما وقتی زخم زبون میزنیم به دانش آموزمون، قضاوتش میکنیم یا تحقیرش میکنیم، اولین اتفاق مهمی که میفته اینه که یه تنش ذهنی براش ایجاد میکنیم. تو سال کنکور طبق تجربه‌ای که من دارم، بچه‌ها بیشتر از هر زمان دیگه‌ای دارن فکر میکنن، تحلیل میکنن و متاسفانه همین فکره آثار مخربی داره. به خاطر همین اولین قانون ورود به پادگان ذوالفقاریه تعطیل بودن فکر. من همیشه میگم فکرت اگه خاموشه بیا توی سیستم، تو قرار نیست فکر کنی، من جای تو فکر میکنم، تصمیم میگیرم، تو فقط باید اجرا کنی. کوچکترین جمله شما، کوچکترین حرف شما باعث میشه که اون دوچار تنش ذهنی بشه، خودشو مقایسه کنه با قبلش، با اتفاقایی که بعدم میخواد بیفته. و همیشه اولین ماجرا اینه که افکار منفی میاد سراغش. اگه قبول نشم چی؟ اگه اتفاق خوبی نیفته چی؟ این همه برام هزینه کردن، این همه انرژی گذاشتن، این همه هوامو داشتن. بچه ها همه جملاتی که من الان دارم میگم بلا شک برای همه تون داره اتفاق میفته، پس فقط فکر نکنید شما شرایطتون اینه. طبق آماری که ما گرفتیم بیشتر از 90% بچه ها از شرایط درس خوندن تو خونه ناراضین، بیشتر 90% بچه ها با والدینشون مشکل دارن، بیشتر 90% بچه ها با حرفایی که پدر و مادر ها میزنن مشکل دارن. اما یادت باشه از این آب گلالود ماهی نگیری ها. با وجود همین شرایط هستن کسایی که نتیجه میگیرن. چرا؟ چون اونا یاد گرفتن که تو این سال مهم حتی به صحبت‌های سمی نزدیکترین آدم‌های زندگیشون هم فکر نکنن. پدر و مادرها خیلی جاها خیلی از حرفایی که دارن میزنن از سر دلسوزیه، ولی راهشو بلد نیستن. فکر میکنه اگه الان سرش داد بزنه اون میجامه و کارو شروع میکنه. نه، شاید به ظاهر کارو شروع کنه ولی تو اتاق داره فکر میکنه. پدر مادر فکر میکنه اگر اونو مقایسه کنه با پسرعمو و پسرخاله، اون الان موتورش روشن میشه، گازشو میگیره میاد جلو، ولی نه، به ظاهر اینجوریه، اون داره فکر میکنه به این داستان. یادمون نره که تمام این اتفاقا گاهن باعث خودکمبینی دانش آموز میشه و من خیلی اینو میشنوم. نکنه من خنگم؟ چرا من هرچی میخونم نتیجه نمیگیرم؟ چرا آزمونام رشد نمیکنه؟ چرا من مثل پسرخالم نیستم؟ چرا من مثل داداشم نیستم؟ چرا من مثل عمم نیستم؟ مثل عموم نیستم؟ یادمون باشه همه بچه‌هایی که برای کنکور سراسری خودشون خواستن و هزینه کردن، کلاس گرفتن، مشاور گرفتن، کتاب خریدن، مدرسه میرن، میشینن پای این میزه و درس میخونن، دلشون میخواد یه اتفاق خوب براشون بیفته. پس این صحبتها کاملا بیمورده. زمانی باید از این الفاظ استفاده کنیم و این کار رو بکنیم که طرف خودش نمیخواد و ما میخواییم اجبارش بکنیم. ولی کسی که اومده تو این کلاس همین الان نشسته و به پدر و مادرش گفته تو هم بیا بشی، اون میخواد یه کاری انجام بده. باید از راهش باهاش بیایم جلو که یه اتفاق مثبت بیفته. و گاهن این جملات و این اتفاقها باعث استرس و فشار روحی میشه. من خیلی اینو از بچه‌ها شنیدم. آقا اگه من امسال نتیجه نگیرم این همه بابام پول داده چی میشه؟ در و همسایه چی میگن؟ فک و فامیل چی میگن؟ امروز صبح من با مادری صحبت میکردم که با این جمله مکالمه شروع شد. اگر نتیجه نگیره من به فامیل چی بگم؟ پس جا داره که از اون لفظ بی‌ادبیه اینجا هم برای پدر مادرها هم استفاده کنیم، یاد بگیریم. اینکه دیگران چه حرفی میزنن و قراره چه اتفاقی بیفته گور باباشون اصلا مهم نیست. اصلا مهم نیست فامیل شما در مورد بچه شما چه فکری میکنن. اگر با این برخورد بیایم جلو، بچه شما حس امنیت بهش دست میده، خیالش از بابت پدر مادرش راحت میشه، میگه گورو بابای هر کی هر چی میخواد بگه مامان بابام پشتم. دو، اینکه تا الان چی کار کرده، خوب بوده یا بد بوده، نباید باعث بشه که شما قضاوتش بکنید. گورو بابای گذشته، ما دانش آموزای زیادی رو داشتیم که گذشته اسفبارو درب و داغونی داشتن،
طرف افتضاح درس خونده، افتضاح زندگی کرده، ولی اومده تو کنکور ترکونده نتیجه گرفته. اگه قرار باشه بر مبنای اتفاقهایی که در گذشته دانش آموزمون افتاده بیایم جلو و قضاوتش کنیم، پس